فیلتر رسول بکنمش آبی. شما نیستی؟ نه دور بعدی بهت میرسیم. نداری آبی؟ تو برگردونی به من دیگه. نه یک چهارتایی داشت میکنم نگرش داشت یه چیزی تو یعنی تو چقدر بدجنس و چیزی اومدم نشونم میدادم ولش دارم بزنم رو برگشت متین برگشت منتظر چهار تا بگه روی زرد میتونه بزنه؟ اون رو هر چیزی میتونه بزن. اونو 8 تا بگه. 8 تا بگه. یعنی از اینا؟ نه 1 2 3 4 5 6 7 8 تا اون میشه اضافه 4 اون اضافه 4 برو آقا رسول شما کاری نمیتونه بکنه زرد باید بزنه اونو متین اوه اونم اونو شد شما نور رو عوض کن نور زرد از اول زرد از زرد فقط درش بیای 4 تایی 2 تایی نه اول شدی تمام 4 خانما دیگه یه جایی حداقل یکی اول منم فاینلی منم اونو من سوئیل میمونیم بازی بین مردم میشه نوع آبی رنگمون فلان عوض کنه همه چی دارم من البته با کیهان بازی کردن خیلی سخته یعنی نفر آخر خیلی الان نوع سبز سختشه چه رنگ بشه رنگ؟ زرد نداره پس همه رنگ دارم همه چی منو داره. بگی اونو هم آبی مرسی من وای یعنی عاشقتم قشنگ نگفت آبی بیام آخه گفت اونو بعد زد رنگی بود گفتم چه رنگی منم اونو بودم دیگه آبی منم همونو آبی داشتم ندی؟ استاپ کن فعلا کیان چند تا کارت داری نشونم بده بیا 2 تا بکش فعلا داری 2 تایی؟ نه بکش فعلا آفرین ببینم دست چند تا چه کارت داری حالا؟ 1000 تا به نظرتون این میبره رنگ بشی قرمز برو داری قرمز 4 تا بکشم فکر کردی فقط خودت داری از اینا اینا رو ولش کن کنار فعلا حالا دیگه نمیخوام برشون دارم میگه ولشون کن کنار تو نمیتونی بزنی کیهان جریمه شدی بزن زرد بزن یه خوبم نمیده به ما قراره امشب دیگه تو همه جریمه کارتا رو کنیم داری دیگه چی میخوای بهت نه بده از اونایی که 4 تا بزنم آقا جریمه چی بکنیم کیهانو هیچی من شما روزنامه‌ام با خودت گفتی اون سری نمیخواد الان زرد بیا داری؟ مغرور سری میشی دستگرمی بکش آفرین. اون سری دستگرمی خودش خود زرد بیا داری؟ خب این سری حواستون باشه جریمه چه خبره 4 تا وای کیهان چند تا داری بشمارشون لطفا یه دقیقه بشمارش خب بیا 14 چه رنگ شد چه رنگ؟ قرمز بیا پایین خودتی قرمز بیا قرمز بیا برمیگرده نه یا 7 قرمز بیا چند تا داری؟ 4 تا عوض کنم اینقدر دارم 4 الان کنم 4 سبز داری سبز؟ بکش اوه 7 سبز واو چی داری که؟ یا زرد بیا زرد ببین اوکی برمیگرده زرد نداری آفرین برگرده بازی شد زرد داری نه شیشه زرد شیشه زرد چه رنگش کنم شیشه میبازه آخرش
یعنی هنوز رو شیشه قرمز. عاشق این اعتماد به نفس و این هم هستش. شیشه سبز. شیشه سبز. شیشه سبز. بیا. شیشه قرمز. نداری قرمز. قرمز. خب اول عددش رو ببین شاید داشته باشی. ولش کن داره خوب میکشه. آه قرمز. عدداشو ببین. من قرمز. داره حواسش هست. میتونم نه دیگه کشیدی اینو بکش. سبز. نداری بیا. پنج سبز. سه سبز. نفرش خالی شده. بکش سبز نداری. زرد داری ها؟ زرد ندارم. 8 سبز. بکش آقا. 3 سبز. وای چه رنگ؟ 4 تا بکش. 4 تایی برای این میاپا. خودتی سوهل. چه رنگ؟ زرد. خب 9 سبز. بکش. 1 سبز. استاپ. برگرده به خودم. بعدش یه نگاه کنم دارم تمام میکنم. داری تمام میکنم. بذار باز برگرده به خودم. حرفه‌ای بازی کنم باش. خب 2 5 9 داره آبی. دوست داره دستش بار بشه. داشت؟ متین کمکش کن. میدونه داره چیکار میکنم. این داره حرفه‌ای بازی میکنه ها. 4 دست ما الان اندازه هم شد. برگرده بود 5 ندارم. چه بازی شد. 4 تا بکش 6 تا 8 تا بکش. یعنی چند تا کشی؟ کل کارتا رو که ایان کشید. حالا دیگه بعد برو. دوباره 2 تا بکش. اونو هم شد. نداشته باشی اونو برده. شدی؟ آره 2 تا هم بکشی. چی نداشته باشم؟ 2 تا بکش. دو تا بکش بازی هم با خودشه. نه دیگه. نه دیگه چیه نداری؟ خب خودتی داری سب؟ خودتی. نوبت سویله. یه بده که بردار. چیا براش آماده کرده بودم؟ اینا باز کرده دستش. نه اینا لحظه آخر اومد. من به اجازه نگاه